چرا آمریکا پس از این در افغانستان نمی جنگد؟ هزینه جنگ 13 ساله چقدر بود؟ از سال 2001 تا اکنون سربازان آمریکایی و ناتو در افغانستان حضور داشتند و دست کم 20 سال را برای سرکوب شورشیان القاعده، طالبان و دیگر گروه‌های هراس افغان در این کشور سپری کردند. اما سرانجام پس از 20 سال حضور نظامی، آمریکا و متحدانش ناگزیر شدند تا افغانستان را ترک کنند. بر بنیاد اطلاعات، آمریکایی‌ها جمعه هفته روان تاریخ 10/4/1400 آخرین سربازشان را از پایگاه هوایی بگرام بیرون کردند، موردی که پس از تکمیل روند خروج حکومت افغانستان را شوکه کرد و مقام‌های افغان اعلام کردند که این خروج بدون هماهنگی آنها انجام شده است. اما پرسش محوری اینجاست که حضور 20 ساله آمریکا برای آن کشور چقدر هزینه داشته است و پیامدهای این لشکرکشی چقدر بوده است. تیم راستی آزمایی BBC فارسی گزارش را زیر نام هزینه جنگ افغانستان برای آمریکا چقدر بوده به نشر رسانیده و تیم تولیدی آژانس خبری پاسبانان نیز این مطلب را به تصویر مبدل ساخته است. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کنید. برای پشتیبانی از ما لطفاً با کانال PMG نیوز بپیوندید، دکمه سابسکرایب را فشار دهید و برای آگاهی از تازه‌ترین های افغانستان و جهان زنگوله را کلیک کنید. برای آگاهی دهی به هموطنان عزیز این ویدیو را شریک سازید و در نهایت به منظور فرستادن دیدگاهتان کامنت بگذارید و لایک این ویدیو را فراموش نکنید. حال هم می‌پردازیم به ادامه این گزارش ویدیویی که همکاران ما در پاسبانان آن را آماده کردند. آمریکایی‌ها در افغانستان دست کم 20 سال را پشت سر گذاشتند. شاید مقام‌های آمریکایی پس از تهاجم نظامیشان بر افغانستان به این باور بودند که در این کشور پایگاه نظامی می‌سازند و هرگز خواب بیرون شدن از افغانستان را به سر نمی‌پروراندند. اما این آرمان با خاک یکسان شد و پس از 20 سال حضور نظامی، نیروهای آمریکایی ناگزیر شدند تا افغانستان را ترک کنند و دوباره به کشور خود برگردند. آمریکا و متحدانش در ناتو از سال 2001 بدین سو وارد افغانستان شدند و از آن زمان تا اکنون در کنار حکومت افغانستان قرار گرفتند و در شکل دهی نظام جدید با ساختارهای مرد سالار و مقتدر تلاش‌های بی‌پیشینه‌شان را انجام دادند. ارتش ملی، پلیس ملی و ریاست عمومی امنیت ملی افغانستان به اقتدار بی‌پیشینه رسیدند و سرانجام اداره جو بایدن تصمیم گرفت تا به حضور نظامی در جغرافیای افغانستان نقطه پایان بگذارد و حضور آمریکا در این کشور را به روابط دیپلماتیک با حکومت رئیس جمهور غنی محدود کند. بر بنیاد یافته‌های گزارش BBC، در حالی که آخرین نیروهای آمریکایی و ناتو پایگاه هوایی بگرام در شمال کابل را ترک کرده‌اند، تخلیه نهایی افغانستان از نیروهای خارجی قریب الوقوع به نظر می‌رسد تا 11 سپتامبر سال جاری میلادی تکمیل شود. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته است می‌خواهد خروج سربازان آمریکایی از افغانستان تا 11 سپتامبر سال جاری میلادی تکمیل شود. اما جنگ افغانستان از زمان شروع تا کنون برای آمریکا چقدر هزینه در بر داشته، موردی که شما در این ویدیو با آن به گونه‌ای کامل آشنا خواهید شد. آمریکا چه نیروهایی به افغانستان فرستاد؟ آمریکا برای بیرون کردن طالبان که میگفتند به اسامه بن لادن و سایر چهره‌های شبکه القاعده که با حملات 11 سپتامبر مرتبط بودند پناه دادند. در اکتبر سال 2001 میلادی افغانستان را اشغال کرد، در حالی که واشنگتن میلیاردها دلار را به جنگ با شورشیان طالب و نیز تأمین هزینه بازسازی این کشور اختصاص داده بود. شمار نیروهای آمریکایی در افغانستان افزایش می‌یافت، ولی تا دسامبر سال گذشته تعداد این نیروها به 4000 نفر کاهش یافته بود و در سال جاری میلادی شمار از این نیروها همچنان در حال کاهش بوده است. البته ممکن است همیشه در داده‌های رسمی نیروهای عملیات ویژه و سایر واحدهای موقت منظور نشده باشند. طبق گزارش خبرگزاری اسوسییتد پرس، انتظار می رود پس از تکمیل تخلیه اصلی افغانستان، حدود 650 سرباز آمریکایی برای تأمین امنیت سفارتخانه و دیپلمات‌ها در افغانستان باقی بمانند. نیروهای آمریکایی در افغانستان همچنین شمار قابل توجه از کارمندان شرکت‌های خصوصی امنیتی قراردادی که برای آمریکا کار می‌کنند در افغانستان خواهد ماند. بنا به تحقیقات کنگره آمریکا تا 4 ماه آخر سال 2020 تعداد این دسته از شهروندان آمریکایی به بیش از 7800 نفر می‌رسید. در حالی که نظامیان آمریکایی از عملیات تهاجمی دور شده و توجه خود را بیشتر بر آموزش نیروهای افغان متمرکز می‌کردند، هزینه‌ها هم به مقدار زیاد کاهش یافت. طبق آمار دولت آمریکا، در فاصله سالهای 2010 تا 2012 که آمریکا بیش از 100,000 سرباز در افغانستان داشت، هزینه‌های جنگ افزایش یافت
و به حدود 100 میلیارد دلار در سال رسیده بود. در سال جاری میلادی یک مقام ارشد وزارت دفاع آمریکا در کنگره این کشور اعلام کرد که در سال 2018 هزینه سالانه نزدیک به 45 میلیارد دلار بوده است. به گفته وزارت دفاع آمریکا، جمع هزینه نظامی آمریکا در افغانستان از اکتبر 2001 تا سپتامبر 2019 بالغ بر 778 میلیارد دلار شده است. علاوه بر این، وزارت خارجه آمریکا به اتفاق آژانس آمریکا برای توسعه بین المللی و سایر آژانس‌های دولتی 44 میلیارد دلار صرف پروژه‌های بازسازی کرده است. با این حساب، بر اساس داده‌های رسمی در فاصله سال‌های 2001 تا 2019 جمع هزینه‌ها 822 میلیارد دلار بوده. اما پولی که آمریکا در پاکستان به عنوان پایگاه برای عملیات مرتبط با افغانستان مصرف کرده در این محاسبه منظور نشده. بنابر مطالعات دانشگاه آمریکایی براون در سال 2009 که به هزینه‌های جنگی آمریکا هم در افغانستان و هم در پاکستان پرداخته، آمریکا بیش از 978 میلیارد دلار خرج کرده است. در این محاسبه بودجه‌ای که به سال مالی 2020 نیز اختصاص داشته در نظر گرفته شده. در این بررسی یادآور شده از آنجا که روش‌های حسابرسی ادارات مختلف دولتی متفاوت است و علاوه بر این در طی زمان تغییر می‌کند، تخمین کل هزینه‌ها مشکل است. پول‌ها به چه مصرف رسیده؟ بخش اعظم پولی که در افغانستان خرج شده صرف عملیات ضد شورش و نیز رفع احتیاجات سربازان آمریکایی مانند غذا، لباس، مراقبت‌های پزشکی، پرداخت حقوق و مزایای ویژه شده است. اما داده‌های رسمی نشان می‌دهد که از سال 2002 آمریکا همچنین حدود 143 میلیارد و 27 میلیون دلار صرف عملیات بازسازی در افغانستان کرده. بیش از نیمی از این مبلغ یعنی 88 میلیارد و 32 میلیون دلار هزینه تقویت نیروهای امنیتی افغانستان از جمله ارتش ملی افغانستان و نیروی پلیس بوده است. نزدیک به 36 میلیارد دلار به حکومت و توسعه اختصاص یافته، ولی مبالغ کمتر هم صرف فعالیت‌ها برای مبارزه با مواد مخدر و کمک‌های بشردوستانه شده است. در طول سالها بخش از این پول به دلیل خلافکاری و سوء استفاده به هدر رفته است. در اکتبر 2020 در گزارش به کنگره آمریکا، نهادی که مسئول نظارت بر تلاش‌های بازسازی در افغانستان است، تخمین زده بود که بین ماه می سال 2009 و 31 دسامبر 2019 حدود 19 میلیارد دلار به این ترتیب از بین رفته است. شمار تلفات ناشی از جنگ. از سال 2001 که جنگ علیه طالبان شروع شد، بیش از 2300 سرباز آمریکایی در حین عملیات جنگی کشته و نزدیک به 20660 سرباز آمریکایی نیز مجروح شدند. ولی آمار تلفات سربازان آمریکایی تحت شعاع تعداد تلفات نیروهای امنیتی و نظامی افغانستان قرار می‌گیرد. اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان در سال 2019 اعلام کرد که از 5 سال قبل که به مقام ریاست جمهوری رسید، بیش از 45,000 نفر از نیروهای امنیتی افغانستان کشته شدند. کشته شدگان در افغانستان. بنابر تحقیقات دانشگاه براون در سال 2019 از تاریخ شروع جنگ در اکتبر 2001 شمار تلفات نظامیان و پلیس در افغانستان از 64100 نفر بیشتر بوده است. به گفته یوناما از سال 2009 که به طور منظم ثبت تلفات غیر نظامیان جنگ افغانستان را شروع کرده، حدود 111,000 غیر نظامی کشته یا مجروح شدند. ناکام ماندن آمریکا در نبرد با هراس افغانان پس از 20 سال. سرانجام آمریکا پس از 20 سال حضور نظامی در افغانستان تمامی نظامیانش را تا 11 سپتامبر سال 2021 میلادی از افغانستان بیرون می سازد. موردی که برای بیشترینها تصویر آمریکای خسته از جنگ و شکست خورده را به نمایش گذاشته است. با باور رقیبان سنتی آمریکا، حضور این کشور در افغانستان به جای کاهش نبرد و نابودی هراس افغانی، برعکس سبب افزایش افراطگرایی و هراس افغانی شده است. اما دوستان آمریکا به این باورند که این نبرد فرسایشی و طاقت فرسا بوده، بنابراین لازم است تا آمریکا و متحدانش افغانستان را ترک کنند و با خروج نیروهایشان از این کشور تنها به کمک‌های دیپلماتیک و مالی با نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان و حکومت این کشور اکتفا کنند. چرا آمریکا از این پس در افغانستان نمی جنگد؟ ظاهراً دوامدار شدن نبرد افغانستان افکار عامه آمریکا را به خود مشغول ساخته است و مالیات دهندگان آمریکایی همواره تاکید ورزیدند که این جنگ متداوم هیچ سود را در پی نخواهد داشت. اما شمار از آگاهان سیاسی و نظامی به این باورند که آمریکا به دلیل افزایش رقابت‌های منطقه‌ای در آسیا دیگر نخواهد جنگید.
بل این کشور تلاش خواهد کرد تا با استفاده از ابزار نیابتی در برابر رقیبان سنتیش زور آزمایی کند. شمار از کارشناسان دیگر میگویند که آمریکا از این پس تنها در مبارزه با هراس افغانان بین المللی و شبکه القاعده و داعش ماموریت‌های جنگی را در پیش خواهد برد. از آنجا که افغانستان بستر خوب برای فعالیت‌های هراس افغانان و پرورش گروه‌های افراطی است، آمریکایی‌ها تصمیم گرفتند تا به جای حضور در میدان‌های جنگ تنها پول‌های هنگفت دیگری را هزینه کنند و این جنگ را توسط شمار از گروه‌های نیابتی و پیمانکاران آن کشور به پیش ببرد. ظاهراً این گفته‌ها در حال مطرح می شود که پیش از این شمار از شهروندان آمریکا گفته بودند که اداره جو بایدن پس از تلاش‌های همه‌جانبه در وضعیت کنونی می خواهد تا بزرگترین دستاورد تاریخ 20 ساله آمریکا را داشته باشد و در کنار آن این جنگ را به سوی خصوصی سازی بکشانند. آگاهان آمریکایی همچنان تاکید ورزیده بودند که به دلیل مداخله کشورهای منطقه در افغانستان و همچنان حضور رقبای آن کشور، آمریکا از این پس تلاش خواهد کرد تا شمار از پیمانکاران نظامی را برای پیشبرد جنگ افغانستان مأمور سازد. پیامدهای سیاه و تکان دهنده برای افغانستان. آمریکا در حال از افغانستان بیرون می شود که در وضعیت کنونی طالبان نسبت به هر زمان دیگر جسورتر شده است و این گروه به این باورند که آمریکایی ها را شکست دادند و حالا می توانند با روی دست گرفتن گزینه نظامی قدرت را در افغانستان به دست بگیرند. ظاهراً تحرکات طالبان در 2 ماه پسین نشان می دهد که این گروه به جای تمکین به گفتگوهای صلح برنامه‌های تازه را روی دست گرفتند و تلاش دارند تا جغرافیای بیشتری را تصاحب کنند. در تازه ترین مورد سخنگوی طالبان در قطر به BBC فارسی گفته بود که این گروه در حالت دفاعی قرار دارند و دلیل این که طالبان توانستند جغرافیا را به دست بیاورند همکاری و پشتیبانی مردم از این گروه بوده است. اما معاون نخست رئیس جمهور غنی در رشته توییت‌های مدعی شده بود که طالبان هرگز توانایی در اختیار گرفتن جغرافیای افغانستان را ندارند و این گروه نباید به سقوط نظام در کشور فکر کنند. در حال حاضر افغانستان گواه نبردهای شدید میان نیروهای امنیتی و دفاعی کشور است. چنان که گفته می شود در روزهای پسین دست کم 50 ولسوالی به دست طالبان سقوط کرده است. بر بنیاد گزارش‌ها در هر ولسوالی که به تسلط طالبان در می آید، این گروه منابع امنیتی و نظامی نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را تصاحب می کنند و سپس تمامی این امکانات را به پاکستان انتقال می دهند. به نقل از مجله فوربیز آمریکایی، تنها در 2 ماه پسین گروه طالبان توانستند 700 تانک نو حامی نیروهای ارتش ملی، توپ‌های نو دیسی و هزاران میل جنگ افزار سبک و سنگین را به پاکستان انتقال دهند و در بدل آن از پاکستان تجهیزات را بخواهند که در نبرد چریکی افغانستان کارایی بیشتری داشته است. این در حال است که برخی از مقام‌های استخباراتی آمریکا پیش از این مدعی شده بودند که همزمان با خروج کامل نیروهای آمریکایی و سایر نیروهای خارجی از افغانستان، حکومت رئیس جمهور غنی فرو می‌پاشد. اما کاخ ریاست جمهوری افغانستان با رد این ادعا تاکید کرده است که این ادعاها هیچ گونه بنیاد ندارد و برخلاف باورها حکومت افغانستان توانایی مبارزه با هراس افغانان طالب را دارد. در عین حال جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته بود که آمریکا تنها در بحث مالی حکومت افغانستان را پشتیبانی می‌کند و او باورمند است که رئیس جمهور غنی و سایر شرکایش در قدرت توانایی مدیریت جنگ را در افغانستان دارند. این گزارش‌ها در حال مطرح می‌شود که طالبان در تبانی با استخبارات پاکستان تازه‌ترین برنامه نظامی را در برابر این سرزمین راه اندازی کردند. گزارش‌های استخباراتی از میدان‌های جنگ می‌رساند که در حال حاضر دست کم 4000 جنگجوی پاکستانی وارد افغانستان شدند و در کنار سایر جنگجویان طالب و پاکستانی صدها کماندوی ارتش آن کشور نیز در برابر نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان می‌رزمند. ممنون از این که این ویدیو را تا پایان دنبال کرده اید. برای پشتیبانی از کانال PMG نیوز و تیم تکنیکی با ما پیوسته باشید. بار دیگر از شما خوبان می‌خواهیم لطفاً PMG نیوز را سابسکرایب کرده از زنگوله را فشار دهید. برای شریک سازی این اطلاعات با دوستانتان این ویدیو را شریک کنید. اگر دیدگاه پیرامون این ویدیو و یا هم ویدیوهای همانندش دارید، کامنت بگذارید. مطمئن هستیم که لایک کردن این ویدیو را فراموش نکرده اید. ممنون که تا این دم با ما بودید. تا دیدار بعد، بدرود.